درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با یه آموزش جذاب و کاربردی دیگه. همونطور که میبینید قرار هست امروز با همدیگه این دستکش نیمه بسیار زیبا که بافت مدل ستاره‌ای داره رو با همدیگه آموزشش رو داشته باشیم. علاوه بر چیزی که به نظر میرسه بسیار ساده و زود بافت هستش. من اون رو با کانوا ترک تونج بافتم. قلابم هم شماره 3 میل هست و یه چند تا مارکر برای کارمون احتیاج داریم. کانوامون هم یه نخ سبک و به نسبت گرم و خوبی هستش. و البته با هر نوع کانوای دیگه هم که دوست داشته باشید میتونید استفاده کنید. مرسی که با من همراه هستید. تا یادتون نرفته لطفاً اول ویدیو رو لایک کنید و بعد با هم بریم این ویدیوی زیبا رو داشته باشیم. خب در ابتدای باف ما باید به اندازه‌ای که دوست داریم بلندی ساق دستمون باشه زنجیره بزنیم. این رو هم دقت داشته باشید که تعداد زنجیره ها باید عددی فرد باشه. من شروع به زنجیره زدن میکنم. 1 2 3 4. من 29 تا زنجیره میزنم. شما حالا هر اندازه که دوست دارید بلندی ساق دستتون باشه زنجیره هاتون رو بزنید. به این صورت من 29 تا زنجیره زدم. حالا برای شروع بافتم زنجیره 29می رو که زدیم رها میکنیم، میایم از روی زنجیره بعدی شروع به بافت میکنیم. روی هر کدوم از زنجیره ها یک پایه متوسط میبافیم. ما در کل 29 تا زنجیره زدیم، پس یک زنجیره رو که رها کردیم پس باید در پایان رج 28 تا پایه متوسط داشته. به این صورت دوستان ببینید من 28 تا پایه متوسط دارم. حالا باید این رو جدا سازی کنیم. نصفش میفته ساق دستمون میشه، نصف دیگه میفته پشت دستمون. خب من اینجا 28 تا پایه دارم، پس نصفش میکنم، نصفش میشه 14 تا پایه متوسط. روی پایه 14 رو یک مارکر بهش میدم و حالا میام بافتم رو شروع میکنم. شما حالا این اندازه متغیر میتونه برای شما باشه بسته به اون اندازه‌ای که برای ساق دستتون در نظر میگیرید. برای شروع بافت یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم و روی پایه آخر که بافتم 2 تا لوپ گندمی بافتم رو با هم میگیرم، یک پایه متوسط 2 مرحله‌ای میبافم. به این صورت یک مرحله ابتدا دونه اول رو میگیرم و بعد همه رو با هم یک میکنم، پایه متوسط 2 مرحله‌ای میبافم و به همین پایه‌ای که الان بافتم یک مارکر میدم تا ابتدا انتهای رجم رو داشته باشم و گمش نکنم. خب و حالا شروع میکنم روی لوپ پشتی 12 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه متوسط 2 مرحله‌ای میبافم. 1 2 3. به همین صورت 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. 12 تا فقط لوپ پشتیش رو گرفتم به غیر از این اولی که مارکر زدیم و پایه متوسط رو بافتم. حالا رسیدم به در واقع با این یه دونه میشه 13 تا پایه در کل من بافتم. مارکرم رو اینجا در میارم. روی دونه آخر گندمی رو ببینید کامل میگیرم دیگه، لوپ پشتی نه، گندمی کامل و پایه متوسط 2 مرحله‌ای میبافم. یعنی این 14 تای من اولی و آخری لوپ گندمی رو کامل گرفتم، پای متوسط بافتم. 12 تای وسط رو فقط لوپ پشتیش رو بافت زدم. حالا برای اینکه دوباره رج رو گم نکنیم، ابتدای رج چون هست، میتونید دوباره این رو بهش یک مارکر بدید
تا 14 تا رو گم نکنید به این صورت. و حالا میخوایم مدل ستاره ایمون رو ببافیم. روی همین پای متوسطی که بافتیم ببینید یک نخ اینجا دارم، یک نخ این نخ رو میگیرم. حالا به چه شکل؟ یک نخ رو قلابم دارم، پس 1 2 روی همون پایه، 3 توی همون فضا، 4 پایه بعد گندمی کامل، 5 پایه بعد گندمی کامل، 6. من الان ببینید 6 تا نخ روی قلابم دارم. حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و یک زنجیره زدم. حالا این الگو باید تکرار بشه. حالا یه دونه من ستاره ای رو کامل بافتم. این نخی رو که اینجا دارم الان من جمعش کردم توی این فضا. یک نخ که رو قلابم هست. خب یک نخ اینجا، 2 یک نخ این پایه آخری که گرفته بودم، 3 توی همون فضا یک نخ، 4 پایه بعد، 5 پایه بعد، 6 تا نخ دارم. دوباره همه رو یکی میکنم، یک زنجیره میزنم. این الگو رو تا به انتها باید 7 بار تکرار کنم. یک بار دیگه تکرار. یک نخ رو قلاب دارم، 1 توی همین فضایی که جمعش کردم، 2 روی پایه آخری که بافتم، 3 در همون فضا، 4 پایه بعد، 5 پایه بعد گندمی کامل، 6. حالا همه رو یکی میکنم، یک زنجیره میزنم. 3 بار بافتم، 4 بار دیگه میبافم تا به انتها. ببینید تا به اینجا من 1 2 3 4 5 6 بار بافتم و پای ستاره آخر یک نخ سر قلاب تو فضای آخر، 1 میشه 2 تا رو هم، 2 پای آخری که بافتیم، 3 در همون فضا، 4 2 تا پایه آخر، 5 و گندمی کامل پای آخر، 6. همه رو به این صورت یکی میکنم و یک زنجیره میزنم و 7 مرتبه رو تکرار کردم. حالا این دو رجی رو که بافتیم باید تکرار کنیم تا جایی که به پشت و روی دستمون رو بگیره. خب من یک زنجیره اینجا میزنم، یک زنجیره، بله، و خب در ادامه بافت ببینید دوستان، این یه دونه زنجیره هایی رو که ما اینجا میزنیم، حتی این زنجیره ای رو که ما اینجا زدیم، اینا جزو پایه های بافتمون حساب میشه. کار رو به پشت میچرخونم و روی همین پایه، همین زنجیره‌ای که الان اینجا زدیم، میایم پایه متوسط ساده میبافیم 1 و بهش مارکر میدیم انتهای رجمون مرتب در بیاد و گمش نکنیم. 1 روی خود خوشه پای ستاره‌ای هم یک مایه متوسط، 2 روی زنجیره، 3 روی پای خوشه، 4 به همین صورت باید 14 تا پایه متوسط ببافیم، 5 6 ببینید من این پایه ها رو میگیرم، 7 8 زنجیره جا نمونه، 9 10 کامل میگیرم گندمی رو، 11 12 13 و 14. 14می هم اولین پای ستاره‌ای بود که بافتیم. خب اینا رو ساده بافتیم. حالا میرسیم به 14 تای دوم. مارکر رو اینجا در میاریم و میتونید بهش مارکر بدید اگه فکر میکنید که گم میکنید. حالا این 14 تای دوم رو چجور میبافیم؟ ببینید دوستان، این هم پایه متوسطه. ببینید این گندمی کامل بافت من هست، ولی من رو گندمیش بافت نمیزنم، من میخوام روی لوپ سومش بافت بزنم. ببین به این صورت این
دومی رو نمیگیرم، میام پشتش رو میچرخونم. این لوپ سوم، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14. به این صورت. حالا دیگه مارکرم رو دارم، یعنی ما در پایان رج همون 28 تا پایه متوسط رو باید داشته باشیم. خب و یک زنجیره میزنم، کار رو دوباره میچرخونم و در ادامه بافتم حالا اینجا دونه بله پایه اول رو گندمیش رو دوباره کامل میگیرم، یک پایه متوسط 2 مرحله‌ای میبافم، 1 و 2 و به این پایه یک مارکر و روی 12 تا پایه بعد فقط لوپ پشتی رو میگیرم، پایه متوسط 2 مرحله‌ای میبافم، 1 روی 12 تا پایه، 2 3 4 و تکرار میکنم، 5 و 12. به این صورت 12 تا که بافتم، پایه آخر از اون بعدیش رو میشه، این پایه 14 هم هست در واقع، یک پایه متوسط 2 مرحله‌ای میبافم، گندمی رو کامل گرفتم و بافتم. خب به این صورت و دوباره از ابتدایی که بافتیم تا پایه آخر من 14 تا پایه متوسط بافتم و بافت رو ادامه میدم، بافت پایه ستاره ایم رو به این صورت که یک نخ روی قلابم دارم، روی همین پایه ابتدا یک نخ دیگه میگیرم، این شد 2 همون پایین پایه، 3 توی همون فضا، 4 پایه بعد گندم کامل، 5 پایه بعد گندم کامل و 6 همه رو یکی میکنم، با یک زنجیر اون رو میبندم و ادامه میدم. یک نخ رو قلاب دارم توی همون فضا، این 2 پایه آخری که بافتیم، 3 همون فضا همون پایه، 4 پایه بعد 5 پایه آخر 6. حالا همه رو با هم یکی میکنم و یک زنجیره میزنم. ببینید به این صورت من پایه هامش میکنم تا آخر رج باید 7 تا پایه ستاره ای داشته باشم. خب ببینید دوستان، من دوباره این رج ستاره ای رو کامل کردم، پایه آخر رو بافتم، حالا مارکرم رو در میارم، اون رو با یک زنجیره اینجا میبندم و کار رو به پشت میچرخونم و ادامه میدم همون بافت رو توی همین پایه زنجیره‌ای که زدیم یک پایه متوسط میبافم، دوباره به همین پایه همونطور که گفتم یک مارکر میدم و ادامه میدم. باید 14 تا پایه متوسط داشته باشم، 1 پایه بعدی پایه ستاره‌ای هست، 2 بعدی زنجیره هست، 3 و تکرارش میکنم و 14 تا پایه متوسط که بافتم، متوسط بعدی 14 تا متوسط بعدی همونطور که گفتم ببینید این گندمی ها کامل هست، من رو گندمی ها بافت نمیزنم، میام روی لوپ سوم بافتمون بافت میزنم، هر پایه و پایه متوسط میبافم، 1 2 3 4 کامل مشخص هست، 5
و 14 تا پایه متوسط بافتم. یک زنجیره میزنم، دوباره مارکر رو در میارم، کارم رو به رو میچرخونم و این الگوی دو رجی رو که میبافیم همونطور که گفتم به اندازه پشت و روی دستمون بشه اون رو باید ادامه بدیم. در نهایت ما باید همون 28 تا پایه رو داشته باشیم. پایه هامون نباید کم شه نه زیاد شه. پس اون رو ادامه میدیم. خب دوستان، من بافت رو به اتمام رسوندم، یعنی به اون اندازه‌ای که میخواستم. رج پایانیمون حتما باید رجی باشه که پایه متوسط بافته شده باشه و اون رو اندازه کردیم روی دستتون به اندازه‌ای که سایز دستتون هست، به این صورت. خب به این شکل به اون اندازه بافت میزنیم. همونطور که گفتم رج پایانی هم رج پایه متوسط ها هست. حالا روی کار رو به سمت یکدیگه میذاریم و میخوایم دوخت بزنیم کارمون رو. ببینید این قسمت از این بالای کار دوخت زده میشه تا به این قسمت. اینجا یک مقداری رو جای دوخت میذاریم برای جای شست دستمون و دوباره از این به این طرف رو باز هم باید دوخت بزنیم. پس این نخ رو من اینجا کاتش میکنم و با یک سوزن مخصوص کانوا میام بافتم رو ادامه میدم. خب عزیزان، پس ببینید به این صورت من نخ رو آزاد کردم و اضافه نخ رو درون سوزن مخصوص کانوا بردم. این روی بافتمون هست، پشت بافت به سمت ما هستش و به این صورت کار رو روی همدیگه قرار میدم به این شکل و از این لبه شروع میکنم به دوخت و اون رو در واقع اتصال میدم به سمت دیگه کارمون. اندازه دستتون رو داشته باشید برای اینکه چه اندازه برای شست انگشتتون یعنی بخواید جا بذارید. دست باشه من چند بار نخم رو میبرم میارم تا این قسمت رو خوب محکم کنم که موقع استفاده از هم باز نشه. خب و دوباره حالا نخ رو میبرم لابلای بافتم میچرخونم تا برسونمش به این قسمت که بخوام پایین انگشت ها رو بافت بزنم، میخوام دوخت بزنم. خب به این صورت اون اندازه‌ای که برای شما هست. و به اون قسمت مورد نظرم که رسیدم دوباره میام اتصال رو به این صورت برقرار میکنم، دوباره این جای ابتداش رو دوخت میزنم و به همین صورت خب اون رو ادامه میدم. کاملش میکنیم. خب بعد از اینکه دوخت رو به اتمام رسوندیم بافتمون رو به روی کار میاریم در واقع به این صورت و یک رج پایانی رو هم برای این قسمت بافتمون باید انجام بدیم به این صورت که خب در ادامه ببینید همین قسمتی که اینجا ما اتصال بافت داشتیم میام همونجا من قلابم رو وارد میکنم و یک نخ میگیرم همونجا یک پایه کوتاه میبافم. خب و در ادامه میام توی فضای روی پایه ستاره ایمون در واقع اینجا شروع به بافت پایه بلند میکنم. شما از 4 تا پایه بلند میتونید بزنید تا 6 تا، حالا هر اندازه‌ای که مناسبتون هست. ببینید من اینجا الان 5 تا پایه بلند بافتم. پس میگم همون ببینید توی دستتون چجور وای میسته. 1 2 3 4 بعد قیچیش کنم دیگه و 5 و در ادامه میام روی پایه بعدی، پایه متوسط هایی که اینجا داشتیم یک پایه کوتاه میبافم و دوباره روی پایه ستاره‌ای تکرار میکنم. 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند بافتم. روی پایه متوسط یک پایه کوتاه می بافم و به همین صورت اون الگو رو تکرارش میکنم و رج رو که به آخر رسوندیم روی اولین پایه کوتاه شروع رجمون یک بست میزنیم، یک زنجیره و نخمون رو اینجا کاتش میکنیم
به این صورت میشه شکل بافت‌های نخ رو میبریم پشت بافت و در واقع تمیزکاری بافتمون رو انجام میدیم و به این صورت فوق‌العاده جذاب و زیبا شده. امیدوارم که از این آموزش بسیار زیبا و البته کاربردی که خیلی زود هم بافته میشه لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه روز دیگه، خدا نگهدارتون.